سلام بر همگی، ببخشید که تأخیر داشتم، یه ذره طول کشید، ساعتم از دستم در رفت. بدون اینکه وقت تلف کنیم، سریعتر بریم سراغ ارائه من که راجع به برنامه های آفلاین اندروید، یا اصطلاحا اندروید توی آفلاین. من کیم؟ من سید محمد حسین جعفری هم، اندروید دیولوپر، الان هم تیم لید نوآوران شریفم. و این ارائه هم راجع به اندروید آفلاین. اول از همه راجع به این صحبت کنیم که چجوری میشه یه نرم افزار یا یه اپلیکیشن، حالا چه تو اندروید چه یا چه توی سیستم عامل دیگه ای، رو اصلا آفلاین داشته باشیم، مخصوصا وقتی که ما یه کانتنتی داریم که باید به یوزر سرو بشه. معمولا برای نگهداری یه سری دیتا، اگر تولید شدنی باشه یا اگر قابل ارائه باشه، از پرزیستنس استفاده میکنم. پرزیستنس، این جمله‌ای که پایین نوشتم فکر میکنم از ویکی‌پدیا باشه، الان یادم رفت رفرنسشو بذارم. با پرزیست کردن دیتا، ما در واقع میایم اون دیتایی که بعداً بهش نیاز داریم و روی دیسک یا یک حالا جایی که بعداً بتونیم دوباره ازش ریکاورش کنیم، ذخیرهش میکنیم. اصطلاحاً به این میگن پرزیستنت. یه نکته مهم راجع به پرزیستنت وجود داره، اینه که با ریستارت کردن یا شاددان کردن از بین نمیره. یعنی این خودش، این دو تا کلمه داره به ما میگه که رم جای خوبی برای پرزیستنت کردن نیست. حالا معمولاً چجوری ما دیتامون رو پرزیست میکنیم؟ چند تا روش وجود داره. اولین و ساده ترین روشی که از قدیم الایام هم بوده، فایلان. شما یه فایل باز میکنید، حالا یا یه بایتی رو توش میریزید، یه نوشته رو توش میذارید، خلاصه که اون اطلاعات مورد نیازتون رو به صورت خیلی کلی داخل اون فایل قرار میدید که بعداً اون فایل هم معمولاً روی دیسک ذخیره سازی میشه. یکی از گزینه‌ها که با اندروید داریم شیر پرفرنسز، که ما با استفاده از شیر پرفرنسز که خودشون در نهایت فایل هستن، میتونیم یه سری دیتا رو توی سیستم اندروید ذخیره سازی کنیم، پرزیستشون کنیم. آخرین گزینه هم که وجود داره دیتابیس ها هستن. دیتابیس ها انواع مختلفی دارن و تقریبا امروزه برای پرزیست کردن اکثر دیتا ها از دیتابیس ها استفاده میشه، مگر اینکه کیس های خاص یا متفاوتی باشه که دیتابیس ها به کار نیاد. حالا ما کم کم راجع به تک تک اینا صحبت میکنیم و ببینیم کدومشون به دردمون میخوره. اول از همه بیایم اینا رو با هم دیگه یه مقایسه کوچیکی بکنیم، ببینیم کدوماشون خوبن، چی دارن چی ندارن. فایل ها نو استراکچرن، یعنی شما نمیتونید به داده هایی که دارین توی فایل ذخیره میکنید ساختار یا استراکچر خاصی بهشون بدید. کاملا استراکچر فری هن، یا همینجا نوشته بدون ساختارن. معمولا برای خوندن و نوشتن توی فایل ها به صورت کلی عمل میکنیم، یا کوچه بازاریش عمده ای کار میکنیم. یه فایل رو باز میکنیم، کل دیتای داخلش رو میخونیم یا کل دیتایی که نیاز داریم و داخلش میریزیم و بعدش هم میبندیمش. یکی از خوبی های فایل کار کردن با فایل اینه که API جدیدی نیاز نیست باش کار کنید، و این API ها معمولا از اون اولی که پروگرامینگ لنگویج ها به وجود اومدن با همون بودن، که جاوا مال 20 سال پیش از همون اول اینپوت استریم ها رو داشته. یکی از خوبی‌های دیگه فایل نگهداری باینری دیتا است. شما می‌خوای باینری یا بایتی رو توی به صورت دیتا رو به صورت بایت یا باینری نگهدارین، معمولاً فایل ها خیلی بهتون کمک می‌کنه. و نکته دیگه راجع به فایل ها اینه که سینکرونایزن، یعنی همه جا به صورت همزمان کار می‌کنن. این نیست که یکی بخونه یکی بریزه و اینا به مشکل ایجاد کنه، که حالا بعدا میبینیم توی یکی از کیس های دیگه این در واقع مشکل زاد. شیر پرفرنس های معروف اندروید همون فایل هن، یکم خوشگل شده شونن، کی ولیو بیستن، یعنی به ازای هر کی که شما دارید میتونید یه ولیوی داشته باشید که اون ولیو میتونه انواع مختلفی داشته باشه، که رایجش معمولا من خودم زیاد استفاده میکنم استرینگ هست.
شیر پرفرنس ها برای دیتا های کوچیک خیلی خوبن، سریعه، خیلی سریع میتونید بهش دسترسی پیدا کنید و دیتا های کوچیک رو خیلی راحت با یه دونه کلید میتونید بهش دسترسی داشته باشید. با استفاده از با فریم ورک منیج میشن. خود اندروید کنترل باز و بسته کردنش به عهده داره، یه ابستراکشن به شما داده، یه API خیلی ساده به دیولپرها داده که کار باهاشون خیلی راحت میکنه. API که با شیر پرفرنس ها کار میکنن خیلی کوچیک و ساده است، یه پوت داره، یه گت داره، نیاز به یادگیری یه چیز پیچیده‌ای وجود نداره، حتی به جرات میشه گفت از فایل هم باش کار کردن راحت‌تر. یکی از قابلیت‌های خیلی جذاب شیر پرفرنس ها میتونید ابزرو کردنشونه. شما میتونید یه دیتای رو یه کی رو داخل شیر پرفرنسزتون ابزرو کنید، یعنی اگه یه نفر این اومد تغییرش داد شما اون تغییرات رو میگیرید. خیلی شبیه رومه، نه؟ سینکرونایزد، بازم به صورت همگام یا همزمان اگه اشتباه نکنم میتونید بهش دسترسی داشته باشید. یه بدی خیلی بزرگ دارن شیر پرفرنس ها که OEM ها معمولا، البته الان خیلی بهتر شده، ولی قبلا ها دستکاری میکردن وقتی سیستم عامل اندروید رو برای برندشون پیاده سازی میکردن یادشون میرفت این شیر پرفرنس رو چک کنن. سامسونگ دو سه تا از گوشیاش شیر پرفرنس که میگیرید کرش میکنه. آخرین گزینه هم که راجع به صحبت کردیم دیتابیس هاست. برخلاف اون دوتا کاملا استراکچر داره، ساختار داره، ترانزکشناله و اینکه برای دیتا ست های خیلی بزرگ به راحتی میتونه خوندن و نوشتن و فیلتر کردن و خیلی کارهای دیگر رو برای شما راحت کنه و مناسب باشه. ریلیشنالن، معمولا میتونید بین دوتا دیتابیس، بین دوتا، حالا اگه تیبل هار باشه بین دوتا تیبل یا دوتا انتیتی و ریکورد ریلیشن بدید، ارتباط بینشون بدید. یه بعدی که دارن معمولا برای کار با دیتابیس ها بعد یه سری API های جدید توی هر سیستم عاملی رو استفاده کنید و کار کنید و یاد بگیرید، که این خودش باز وابسته به اون API، وابسته به اون سیستم عامل سختی خودش رو داره، لزوما همه جا نمیصرفه که این کار رو بکنید. اکثر دیتابیس هایی که الان وجود دارن حداقل توی دنیای خودمون اندروید قابلیت ابزرو شدن دارن، شما میتونید ابزروشون کنید و تغییراتی که روشون اعمال میشه از جهت های دیگه رو بگیرید. برخلاف اون دو تا گزینه دیگه سینکرونایز نیستن، راجع به این باز بعدن صحبت میکنیم. و یکی از خوبی هایی که روی اندروید دارن لایبرری های خیلی زیادی الان برای پیاده سازی دیتابیس اومده، که البته اون لایبرری ها باز هم با هم دیگه خیلی تفاوت های عمده ای میکنن که باز جلوتر باشون راجع بهشون حرف میزنیم. اول خب ما اشاره کردیم که اینا این تفاوت ها رو با هم دارن. یه نکته هم گفتیم که شیر پرفرنس ها برای دیتای کوچیک خوبه. یه کوت دوستانم از گوگل بود که میگفتش که لطفاً از شیر پرفرنس ها استفاده نکنید برای کارهای بزرگ، برای این کارا ساخته نشده. پس دو تا گزینه برای ما میمونه ناخودآگاه، یه دونه فایل داریم، یه دونه دیتابیس داریم، با کدومش بریم جلو؟ ببخشید من اینو آماده کنم. اگر بخوایم با فایلا بریم جلو باید اینو تو ذهنمون داشته باشیم که بعداً راه برگشتی وجود نداره و تقریباً شما با یک فایل خیلی بزرگی روبرو خواهید شد که هیچ جوری نمیتونید اینو کنترلش کنید. یک عالمه اصطلاحاً جانک دیتا توش ریخته میشه که باز میگم اصطلاح دیتابیسی کوئری زدن یا فیلتر کردن روش رو خیلی سخت میکنه. اگر نیاز به دانلود فایلا، نیاز باینری یا بایتی ندارید، وقتی مثلا شما یا موسیقی دانلود میکنید یا یه عکسی دانلود میکنید، بهترینجاش تو فایله. اگر نیازتون این شکلی نیست، بهترین گزینه‌ای که میشه الان بهش پیشنهاد کرد دیتابیس هم. و دیتابیس ها میتونه یه اسکیلیبیلیتی یا یه دست باز خیلی خوبی به شما بده که بعداً هم حتی اگه خواستی تغییر روی اون ساختارتون ایجاد کنید با یه مایگریشن ساده یا با یه تغییر خیلی ساده بتونید کامپتیبلش کنید با ورژن های جدیدتون یا با نیازهای جدیدتون. حالا بریم ببینیم چه تایپ ها، چه انواع دیتابیس ها چی هن و چه نوعهایی رو ما توی اندروید پشتیبانی میکنیم و چه چیزهایی داریم. خیلی جنرال، خیلی عمومی بخوایم به این قضیه نگاه کنیم، دیتابیس ها دو نوع هن. استراکچر کوئری لنگویج یا همون SQL ها رو داریم که بهشون RDBMS یا ریلیشنال هم میگن. یکی دیگه هم داریم NoSQL یا Non-Relational یا Not Only SQL هم بهشون میگن.
به تعریف ویکیپدیا، SQL یه زبانه برای یک دامین مشخص که برای مدیریت دیتا در دیتا نگه داشته شده در داخل اون دیتابیس به کار میره. خیلی توضیح مفصولیه. حالا نو اسکیول رو چجوری تعریف کرده؟ یه مکانیزمیه برای استور کردن، یعنی ذخیره کردن دیتا و همچنین ریکاوری یا ریتریو کردن اون دیتا از داخل دیتابیس با استفاده از مدل سازی اون دیتابیس. یعنی شما دیتابیستون رو برخلاف اون اسکیول ها میایید مدل میکنید و با استفاده از اون مدل ها به دیتابیستون دسترسی پیدا میکنید. حالا چه دیتابیسی روی اندروید وجود داره؟ از اون قدیم الایام که اندروید به وجود اومد، تقریبا 10 تا 12 سال پیش اگه اشتباه نکنم، یه دیتابیسی باهاش بود به نام اسکیولایت. اسکیولایت یه دیتابیس اوپن سورس، یکی از دلایلی هم که اومدن از اسکیولایت استفاده کردن همین اوپن سورس بودنش. یه دلیل دیگه هم که داره، سروری وجود نداره برای اسکیولایت. مثلا دیتابیسی مثل MySQL برای اینکه ران بشه بعد MySQL سرور شما ران کنید و تمام ارتباطتون با اون سرور است. اما توی اسکیولایت در واقع همون خشکل شده فایله که حتی نیاز به سرور هم برای شما نداره. یکی از دلایلی که باعث شد اسکیولایت رو روی اندروید پیاده سازی کنن از اول باش بیان جلو این دوتا مورد بود که خب از اون اول هم خیلی روش تاکید داشتم. خب حالا ما توضیح دادیم که دیتابیس یکی از روش‌های پرزیستنسه، دیتا رو میتونیم نگه داریم. خیلی خوب، خیلی هم عالی. به چه درد ما تو اندروید میخوره؟ ما چرا باید دیتا رو تو اندروید نگه داریم؟ یکی از دلایلی که اولش هم بهش اشاره کردم، کش کردن یا نگهداری و پرزیست دیتایی که از سمت سرور یا از سمت یه آپریشن خیلی خیلی سنگین برامون به دست اومده. مثلا وقتی اومدید روی دیتا ست خیلی بزرگ، شما یه پروسسی انجام دادید، یه کامپیوتیشن خیلی سنگینی که روی سی پی یو فشار زیادی آورده، اینو به این راحتی ها نمیخواین از دستش بدین. معمولا یا همچنین اگه میخواین به سرورتون یه کوئری زدین و یه ریکوئستی زدین و ریکوئست دریافت کردین، میخواین وقتی یوزر رفت بیرون و دوباره صفحه شما رو باز کرد و دید، همون دیتایی که حداقل دفعه پیش لود شده بود رو ببینه. اکثر سوشال نتورک های امروز، اینستاگرام، توییتر، این کار رو دارن به بهترین نحو پیاده میکنن، مخصوصا توییتر. یکی از موارد دیگه ای که دیتابیس روی اندروید به کارمون میاد، نگهداری و پرزیست کردن دیتایی که توسط یوزر فلو یا اینتراکشن های یوزر با اپلیکیشن شما به دست اومده، که خب اونم خیلی هاش میتونه با ارزش باشه. در مقابل اون بی ارزش ها، خب ارزش نگهداری طبیعتاً داره. بعضی وقتا ما فراتر از این میریم، ما میخوایم بگیم که حتی نگهداری اون استیتی که یوزر الان داره تو اپلیکیشن من میبینم برام مهمه. میخوام ببین یوزر، میخوام وقتی برگشت به اپلیکیشنم مینیمایز بود، یا حتی اگه کلا شات داونش کرده بود اپ منو، وقتی برگشت دوباره همون چیزی رو ببینه که سشن قبلی میدید. کار سنگینیه، ولی اپلیکیشن ها اگه همین الان بخوام مثال بزنم، شما توییترتون رو ببندید دوباره باز کنید، همون جایی برمیگردید که دفعه پیش اسکرول کرده بودید، برنمیگرده اون بالا، برخلاف اینستاگرام. یکی از کارهای جالب دیگه که میشه باش کرد، ریکوست هایی که قراره آینده بزنید، نه اینکه الان میخواین بزنین، رو تویش ذخیره سازی کنید. مثال بارزش ورک منیجر که خب میاد، شما وقتی بهش درخواست میدین یه دونه، کیا با ورک منیجر کار کردن اینجا؟ یه چند نفری کار کردن. شما وقتی درخواست میدین به ورک منیجر که میخوام این ورک رو برای من اسکیجول کنی یا تنظیمش کنی برای ساعت‌های آینده کار کنه برای من، اولین کاری که میکنه اینو میذاره توی دیتابیس، استیتش هم داخل اون ریکورد تو دیتابیس نگهداری میکنه که وقتی برای شما اینو ران کرد، بعد اومد کیو دیتابیسش رو نگاه کرد ببینه کدومش ران شده کدومش ران نشده، با استفاده از اون استیت ها بتونه تصمیم بعدی خودش رو بگیره. یه نکته کوچیکی هم راجع به مورد اولی بگم، اگر واقعا الان سوشال نتورکی دارید، یعنی اپلیکیشنتون بیزینس شبیه سوشال نتورک هاست و دیتایی رو از سمت سرورتون میگیرید و برای یوزر نشون میدید و تا الان کشش نمی کنید، واقعا چرا دارید دیتای ارزشمند یوزر رو به این راحتی از دست میدید؟ یوزر اکسپرینس خیلی قشنگی میتونه بسازه کشینگ. برگردیم دوباره سراغ SQLite. اینو
وقتمون کم اینو ردش کنیم. خب اشاره کردیم روی دیتابیس اندروید که از ما اول اسکیولایت وجود داشت و با ما بود، اما اسکیولایت یا اون رپر خوشگلش اوپن اسکیولایت هلپر خیلی از اون اولش هم سخت برای خیلی باش کار کردن. بعد ایشون پوستش کلفت. خیلی اومدن یه سری لایبرری ها زدن که با اون بتونه کار کنه. حتی خارج از دنیای اندروید وقتی میخوان با دیتابیس های ریلیشنال کار کنن یا با تیبل ها، یعنی با دیتابیس هایی که بر اساس تیبل ها جلو میرن کار کنن، میان یه چیزایی میسازن، یه دونه رپر هایی میسازن به نام Object Relational Mapping یا همون ORM ها. معروف ترین ORMی که الان وجود داره فکر کنم الان روی اندروید همه دیگه باش بشناسنش رومه. روم خودش دیتابیس نیست، در واقع همون SQLite که روی اندروید وجود داشته اما خوشگل شده شه. یعنی شما میتونید با اون دیتابیس با یه سری سینتکس خوشگل شده کار کنید که خب این هم کار رو برای دیولوپر راحت تر میکنه، همین که دیباگینگ رو ساده تر میکنه و خیلی منافع دیگه ای هم داره. عرض کردم که این ORM ها فقط توی اندروید مفهوم ندارن، توی دنیای دنیای بکند هم مفهوم داره. اگه کیتور آشنا باشید، بهترین فریمورکی که الان برای ORM روی کیتور وجود داره اکسپوزده که خود جت برینز دادتش. یه ذره بریم بالاتر از اون سطحی که داریم الان صحبت میکنیم. مردم تا الان تقریبا تا چند سال پیش که یکی از این دیتابیس های مشهور دیگه لانچ بشه همچنان داشتن از SQLite استفاده میکردن و کسی هم زیاد مشکل آنچنانی باش وجود نداشت. اما کم کم تصمیم گرفتن که این SQLite لزوماً نیازهای اونا رو برطرف نمیکنه و باید چیز جدیدتری به اندروید معرفی کنن. برای همین هم خیلی آروم و ملو اومدن سمت NoSQL و دیتابیس های از نو ساختن که توی اندروید وجود نداشت و این توانایی رو داد که به دیولپرهای دیگه که بتونن از NoSQL روی اندروید استفاده کنن. مثالایی از این دوتا رو ببینیم، هم ORM هایی که وجود داره هم NoSQL هایی که وجود داره. ORM های معروفی که الان هست روم، گرین داو، SQL دیلایت که خب SQL دیلایت واقعا جدیده. از اون ور دوتا NoSQL که الان روی اندروید خیلی معروفن، یکیشون رلمه یا نسخه کامل تر شده و روی وب قرار گرفته شده رلم پلتفرمه که تقریبا تبدیل به یه شرکتی شدن و دارن کار خودشون رو ادامه میدن. راجع به این باز بعدا صحبت میکنیم. و اون یکی رقیبش هم آبجکت باکسه. این دوتا دیتابیس تنها دیتابیس های واقعی اندرویدن، بقیه ORM هن تا جایی که من سرچ کردم و این دوتا NoSQL رو روی اندروید پیاده سازی کردن. راجع به این ORM ها یکم توضیح بدم. گرین داو برادر بزرگتر همون آبجکت باکسه، همون شرکت دادتش. قبل از روم و SQL دیلایت اومد و کارش هم یه چیز بود، سرعت بخشیدن به SQL لایت کند اندروید. فقط میخواست اینو سریع ترش کنه و خیلی هم موفق بود. اگه برید مقایسهش کنید، حتی خودتون بدون اینکه یه انوایرمنت خیلی خاصی برای دیتابیستون بسازید، میتونید به راحتی سرعتش رو ببینید. دومی روم بود که چاره گوگل برای کار با دیتابیس برای اندروید دیولپرا بود که خب بحث و حدیث راجبش زیاده. و آخریش هم SQL دیلایت، محصول شرکت اسکوئر، همه میشناسنش. و آقای جک وارتون رو اگه اشتباه نکنم اون یکی اسمش یادم نیست. این دوتا با هم دیگه زدن. چرا باید این چه فرقی با بقیه داره؟ بزرگترین فرقش اینه که مالتی پلتفرمه. شما یک کد میزنید، البته اونا که کاتلین کار میکنن. کیا کاتلین کار میکنن؟ خوبه یه چند نفری کار میکنن. اونایی که کاتلین کار میکنن، اگه چیزی به نام کاتلین نیتیو به گوشتون خورده، SQL دیلایت از اون اول روی کاتلین نیتیو اومد بالا و هدفش این بود که کار شرکت اسکوئر که داره دو تا کد میزنه برای کار با دیتابیسش روی iOS و اندروید رو ساده تر کنه، با یه کد بتونه روی جفتش کار کنه. تا از اونجایی که اینا به همین قانع نبودن، اینو روی جاوا اسکریپت هم اکستندش کردن. یعنی شما میتونید الان روی از SQL لایت روی وب فریم ورک هم استفاده کنید، فرانت اند هم استفاده. NoSQL هم یه مقایسه کوچیکه با هم دیگه ببینیم. یکیش عرض کردم خدمتون که دیتابیس رلمه که خودش توانایی خاصی داره و محصول شرکت رلمه.
فکر کنم اولین نو اس کیو الی بود که روی اندروید به وجود اومد و به شدت قویه، فیچرهای بسیار زیادی داره، سریعه و کار باشم خیلی راحت. آبجکت باکس هم تقریبا همه این موارد داره به اضافه یه سری تغییرات کوچیک که جلوتر باز مقایسهش دقیق‌تر با هم می‌بینیم. خب الان کلی آپشن داریم. آرما رو داریم، نو اس کیو ال رو داریم، خود آرما چند تان، تازه من همه‌شون رو نیاوردم. بالای 10 20 آرم توی گیتاب شما می‌تونید پیدا کنید. همه‌شون هم خوبه. اما با کدومش بریم جلوتر؟ یه مقایسه اجمالی هم با هم دیگه ببینیم. آرما اولین مزیتی که دارن نیتیو بودنشونه، یعنی از اون اول با اندروید عجین شدن و چیز جدیدی رو به اندروید اضافه نمی کنن و نیازی نیست که شما زیاد نگران حجم باشید. حالا اینکه میگم نگران حجم منظورم چیه جلوتر میبینیم. تا اندروید یک تقریبا میشه گفت ساپورت میشن، اما به صورت به خاطر محدودیت هایی که تو پیاده سازی این آرما به وجود اومده بعضیشون رو محدود میکنه از ورژن 14 به بالا. اگه اشتباه نکنم روم هم خودش از 14 به بالاست، دقیق نمیدونم. سایز اون لایبرری که شما به پروژهتون اضافه میکنید به شدت کمه. جلوتر میبینیم که مثال روم در مقایسه با اون دوتای دیگه چقدر تفاوت میکنه. متد کانتی که اونایی که نگران دکس هستن، یکی مثل خودم خیلی به متد کانت اهمیت میدن، برای همین به راحتی هر لایبرری رو شاید به پروژهشون اضافه نکنن. متد کانت آرما به شدت کمتر از اون دیتابیس هایی که از اول نوشته شده. خیلی سخت نیست از بدون دیتابیس بودن بریم به سمت یکی از این آرما. کافیه فقط اون ساختاری که روی دیتابیس قبلیمون داشتیم و با حالا با اون اصول و قواعدی که اون آرم به ما میده دوباره پیاده سازی کنیم و تقریبا زندگیمون با آرم ادامه پیدا میکنیم. حالا چه بدی هایی دارن؟ اولین بدی که دارن این که اسکیولایت بیسن، یعنی با خود اسکیولایت دارن کار میکنن. اسکیولایت ببخشید، اسکیولایت از اون اولی که اومد زیاد ورژن نخورد و سعی کردن فقط استیبلش کنن و در همون حالت تو اوج باش دست خدافزی کردن، یعنی زیاد دستش نزدن. خیلی استیبله، خیلی خوبه، ولی فیچرهای مثل اوراکل دی بی رو روش نداره. اونم اسکیوله ولی خیلی قوی تر از اینه، خیلی کنده. حالا جلوتر مقایسه عددیشو میبینید که تفاوتش با نیو اسکیولا چیه. این تفاوت فقط روی اندروید نیست، فقط مربوط به اسکیول اندروید نمیشه. خیلی از جاها وقتی دوستان بکند هم دارن اسکیول میزنن، تو بعضی از جاها نمیگم همیشه لزومن، نو اسکیولا خیلی سریع تر از اسکیولا کار میکنن. به صورت کامل نمیشه کراس پلتفرم ازش استفاده کرد، یعنی نمیشه همون کدی که داریم و عیناً ببریم روی iOS یا زبانهای دیگه پیاده کنیم، در مقابل با دیتابیس هایی که تازه ساخته شدن و هدفشون این بوده که بتونید شما جفتشو شیر کنید. البته خب با وجود چیزی مثل SQL Delight میشه کم کم دیگه از این چشم پوشی کرد. باز بالاتر من این اشاره کردم فیچرهای زیادی نداره. خیلی جاها اونایی که ORM developer بودن برای اینکه بتونن فیچرهای دیگر رو بهش اضافه کنن یه سری تریکا به ORMشون اضافه کردن، نه به دیتابیسشون، نه به SQL، چون میگم SQL از همون اول بوده و نمیتونن زیاد بهش دست بزنن. مثال بارزش، شما وقتی توی روم میخواین یه دونه تیبل رو یا یه دونه انتیتی رو ابزرو کنین، این ابزرو کردن، فعل ابزرو کردن روی دیتابیس اندروید وجود نداره. دوستان گوگل اینو اومدن با پیچوندن این کداشون اومدن این ابزرو کردن رو به شما، این فیچر ابزرو کردن رو براتون پیاده کردن. یکی از گزینه‌هایی که توی خیلی از تاکا باش مواجه میشیم که من خودم خیلی وقت تعجب میکردم این بود که از SQL استفاده نکنید. دلایلی هم که میارن اینه که این دلایل بالا بود که گفتم. البته خب باز بیزینس با بیزینس، سناریو با سناریو فرق میکنه، اما دلایلی کلی که معمولا، حالا من رفرنس هم به دیگران بوده، همون آدمای دیگه میارن، معمولا یا کند بودنشه یا فیچر زیاد نداشتنشه یا موارد دیگه. حالا خوبی ها و بدی های نو اسکیول ها رو با هم دیگه مقایسه کنیم. نو اسکیول ها همون جوری که
قبلا هم گفتم خیلی سریع هم. نسبت به البته SQLite و SQLite که روی اندروید وجود داره. اسکیلبل ترن یعنی چی؟ یعنی شما اگه بخواید خیلی خالص با یه اورم پیش برید یا با خود SQL احیانا بخواید پیش برید، نو اسکیول ها اکثرا خیلی بهتر میتونن به شما توانایی بزرگ شدن یا اصطلاحا اسکیل شدن رو بهتون بدن. آپدیت های زیادی روشون میاد چون معمولا دیتابیس های اون دو تا دیتابیسی که برای اندروید درست شده، رلم و آبجکت باش، جفتشون بر اساس نیاز شرکت ساخته شده و به شدت دارن روش کار میکنن و هر دوشون آپدیت های خیلی زیادی رو تا الان گرفتن و همچنان هم دارن میگیرن. فیچرهای خیلی بیشتری دارن نسبت به ORMایی که روی اندروید وجود داره. حتی بعضی از فیچرهاشون مثل همین ابزرو کردن دیتابیسی که روی رلم اول وجود داشت باعث شد که روم دیولپرها بیان و چیزی مثل ابزرو رو روی اسکیولایت اندروید هم پیاده سازی کنن. اسکیول نیستن آقا، بهترین گزینه که خود این نو اسکیول دیتابیس ها میدن اینه که روی اسکیول کار نمیکنن و ساختارشون نو اسکیول بیس. دو تا لایبرری که برای این کار وجود داره هر دوشون با دید بر این که ما بتونیم همون کد یا همون دیتابیس رو روی iOS هم به کار ببریم پیاده سازی شدن و تقریبا این توانایی رو به طور کامل بهتون میدن، مخصوصا رل. سادگی دارن، البته این سادگی باز قابل قیاسه، نمیشه 100% گفت، اما اگه وارد که حالا پیاده سازی یکیشون ما ادامه این صحبت میبینیم اگه وقت اجازه بده، کار باهاشون خیلی ساده تر از اون حتی ORMایی مثل رومه. شما با ساختن یه دونه آبجکت به راحتی میتونید دیتابیستون رو کنترل کنید. بدیهاشون چیه؟ چون دیتابیسی که این لایبرری ها دارن باش کار میکنن در واقع توی اندروید وجود نداره، مجبور بودن این دیتابیس ها رو به صورت دستی خودشون با سی پیاده سازی کنن. وقتی اسم نیتیو لایبرری یا سی لایبرری ها میاد، اولین چیزی که به ذهن آدم میاد که حجم رو میبره بالا. پس شاید لزوماً ما نتونیم با حجم کنار بیایم. یکی دیگه از گزینه ها باز به دلیل اینکه مجبور شدن از اول همین چیز رو بزنن، متد کانت اپلیکیشن شما رو میبره بالا. یعنی اگه لب مرزی باشید شاید نتونید برید سراغ یکی از نو اسکیول ها و ترجیح بدید با همون ORM ها ادامه بدید که متد کانت کمتری دارن. برخلاف SQLite یا ORM های روش که خب گفتم از ورژن 1 اندروید بوده، رلم تا ورژن 9 ساپورت میکنه و آبجکت باش تا ورژن 15 اندروید رو ساپورت میکنه. تقریبا 100% اندروید دیوایس ها تا این ورژن هستن، اما خب ممکنه کسی کیسی داشته باشه که بخواد حتی پایین تر از این بره. نمیدونم واقعا هست یا نه.